سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. امروز می‌خواهیم در مورد 9 نشانه اولیه شروع سرطان روده بزرگ مطالبی رو در اختیارتون بگذاریم. شماره 1 تغییر در عادات روده میباشه. میانگین سنی ابتلا به سرطان روده در بزرگسالان حدود 60 سالگی و نیمی از افراد مبتلا به سرطان روده بزرگ بالای 65 سال سن دارن، ولی افراد جوانتر هم میتونن به آن مبتلا بشن. تغییر عادات روده اغلب اولین علامت سرطان روده بزرگه. یک روده سالم معمولاً 1 یا 2 روز حرکات منظم روده را انجام میده و مدفوع باید به صورت نرم و به راحتی و بدون خون دفع بشه. اگه متوجه تغییراتی در تعداد دفعات رفتن به دستشویی شدید یا اگه مدفوع سفت و سخت بود، این ممکنه علائمی نگران کننده باشه و باید مراقبت‌های لازم انجام بشه. شماره 2 اسهال میباشه. اسهال یا حرکات شل روده یک مشکل رایج برای مبتلا به سرطان روده بزرگه. اصطلاح اسهال به دفع 3 بار یا بیشتر مدفوع بدون شک و روان که در یک دوره 24 ساعته در بدن انجام میشه گفته میشه. اسهال نشانه است که میتوان ناشی از شرایط دیگری از جمله سندروم روده تحریک پذیر، عدم تحمل لاکتوز و بیماری التهابی روده باشه. مؤسسه ملی سرطان گزارش میده که برخی از افراد ممکنه اسهال رو تجربه کنند زیرا روده بزرگ اونها با باکتری یا انگل آلوده شده باشد. میرسیم به شماره 3 یبوست میباشه. وظیفه روده اینه که مواد مضر و یا به اصطلاح زباله‌های بدن رو دفع بکنه و در عین حال مسئول جذب آب و مواد مغذی از غذاهایی است که میخوریم و این میتونه منجر به وضعیتی بشه که روده بزرگ رو مسدود بکنه و نتونه به درستی کار بکنه و در نتیجه یبوست مشکل ساز میشه و میتونه بسیار ناراحت و آزاردهنده باشه. یبوست ممکنه در ابتدا علائم جدی نباشه اما میتونه نشانه اولیه سرطان روده بزرگ باشه. در واقع طبق یک مطالعه بیش از 80% از بیماران مبتلا به سرطان روده قبل از تشخیص یبوست رو تجربه کردن. یبوست میتونه به دلایل مختلفی از جمله عوارض جانبی داروها و عدم فعالیت بدنی انجام بشه. گاهی اوقات تشخیص تفاوت بین یبوست و مشکل جدی که همراه با سرطان روده بزرگ میباشه دشواره. اگه دچار یبوست شدید شدید و بیش از 3 روز طول کشیده با پزشک خود صحبت کنید، به خصوص اگه علائم دیگری مانند مدفوع خونی و درد شکم وجود داره. قبل از اینکه به علائم بعدی بریم لطفاً ویدیوی ما رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که این ویدیو در معرض ران بیشتری قرار داده بشه و همینطور عضو کانال ما بشید. میریم به سراغ شماره 4 وجود خون در مدفوع. این علائم یکی از نشانه‌های بارز و زودهنگام سرطان هاست. میانگین عمر 5 سال برای افراد مبتلا به سرطان روده بزرگ می باشد و متاسفانه از هر 20 آمریکایی 1 نفر در طول زندگی خودش به سرطان روده بزرگ مبتلا میشه. اگه علائم هرچه زودتر تشخیص داده بشه میزان عمر بیمار بیشتر میشه. وجود خون در مدفوع میتونه نشانه اولیه سرطان روده باشه. روده بزرگ بخشی از دستگاه گوارشه که مدفوع رو قبل از دفع از بدن ذخیره میکنه. مدفوع خونی میتونه ناشی از انواع مختلف سرطان و شرایط دیگر مانند کولیت اولسراتیو، دیورتیکولیت و هموروئید باشه. وجود خون در مدفوع معمولا به دلیل التهاب یا آسیب در روده بزرگه. همچنین میتونه ناشی از خونریزی از سایر قسمت‌های دستگاه گوارش باشه مانند زخم معده. مدفوع خونی همچنین میتونه توسط داروهای خاصی و آنتی بیوتیک‌هایی مانند سیپروفلوکساین، داروهای ضد اسهال مانند لاکتولوز یا مکمل‌های آهن درمان بشه. شماره 5 خونریزی از مقعده که ممکنه نشانه سرطان روده بزرگ باشه. مقعد آخرین قسمت روده بزرگه که حدود 5 اینچ طول داره. مقعد در واقع محلی است که مدفوع و مواد زاید از بدن رو خارج میکنه. وضعیت دیگری که باعث خونریزی در این ناحیه میشه هموروئیده که از مقعد منتهی میشه و ممکنه به دلیل پولیپ یا رشد دیگری در سطح روده بزرگ ایجاد بشه. شماره 6 نفخ میباشه. نفخ شکم، باد کردن شکم و یا درد شکم میتونه ناشی از علل ژنتیکی و یا انتخاب سبک رژیم غذایی ناسالم باشه که میتونه خطر ابتلا رو تا 30% افزایش بده.
علل ژنتیک 10 تا 15% از کل موارد سرطان روده بزرگ رو تشکیل میده، در حالی که سایر عوامل مانند رژیم غذایی نامناسب، چاقی، سیگار کشیدن و مصرف الکل 5 تا 10% میباشه. اثرات ریسک نفخ یکی از شایع‌ترین علائم سرطان روده بزرگه و این میتونه در مراحل اولیه سرطان رخ بده و یا ممکنه نشانه‌ای از شرایط دیگه باشه که هیچ ارتباطی با سرطان نداشته باشه. باد یا نفخ شکم یک احساس پوری یا تورم در معده میباشه که میتونه ناشی از باد شکم و همچنین میتونه به دلیل برخی غذاها یا داروها رخ بده. اگه بعد از غذا خوردن شکم متورم بشه، باید سعی شود به جای 3 وعده غذایی در روز، این وعده های غذایی رو به قسمت های کوچکتر در طول روز تقسیم کنید. این کار به جلوگیری از نفخ ناشی از پرخوری کمک میکنه و همچنین باید به کنترل سطح قند خون. شماره 7. احساس خستگی در طول روز. علائم سرطان روده بزرگ اغلب به کندی ایجاد میشه و هیچ علامت هشدار دهنده و واضحی نداره. احساس خستگی بسیار رایجه و میتونه ناشی از عوامل متعددی از جمله خستگی، دیر ماندن، نخوابیدن کافی باشه. با این حال اگه بیشتر از حد معمول احساس خستگی میکنید و بعد از یک خوابیدن خوب هنوز احساس میکنید که خسته هستید، میتونه نشانه این باشه که مشکلی در بدن وجود داره. روده مسئول دفع مواد زائد از بدنه که به وسیله مدفوع هنگامی که این فرایند مسدود یا کند بشه، تجمع سم در سیستم گوارشی ایجاد میشود و اگه این روند در طول زمان ادامه پیدا بکنه، میتونه منجر به تومورهای سرطانی در دیواره روده بزرگ بشه. شماره 8. کاهش وزن ناگهانیه که یکی از علائم سرطان روده میباشه. همینطور کاهش وزن ناگهانی نشانه اولیه سرطان روده بزرگه، اما این ممکنه به دلایل دیگری هم رخ بده. از این رو اگه شما یک فرد مسن هستید و بر یک بیماری غلبه کرده اید و بیش از 10 یا 15 پوند در طول ماه وزن کم کرده اید، این ممکنه نشانه سرطان روده بزرگ باشه. داشتن احساس سیری در طول روز می باشه. یک رژیم غذایی سالم میتونه به کاهش خطر ابتلا به سرطان روده کمک بکنه، اما ممکنه برای پیشگیری از سرطان روده بزرگ کافی نباشه. در کنار اون ورزش بسیار مهمه. اگه احساس سیری میکنید حتی زمانی که غذا نمیخورید، این ممکنه نشانه این باشه که در دستگاه گوارش شما مشکلی وجود داره. سرطان روده بزرگ ممکنه باعث نفخ، یبوست، اسهال و سایر مشکلات گوارشی بشه که خوردن غذاهای عادی رو کنه. این علائم اغلب در ابتدا خفیف هستند و به طور کلی نسبت به سایر علائم سرطان روده نادیده گرفته میشن. در واقع اگه علائم دیگری مانند کاهش وزن یا خستگی دارید، ممکنه مشکلات منشأ دیگری داشته باشه و باید فوراً به دنبال درمان باشید. برای پیشگیری از این بیماری، خوردن غذاهای سالم، ورزش و حفظ وزن بسیار مهمی باشه. انجام این کارها با روده بزرگ رو تمیز نگه می‌داره. همینطور اگه یکی از بستگان درجه 1 مانند والدین، فرزند، خواهر، برادر قبل از 50 سالگی به سرطان روده بزرگ مبتلا شده باشه، ریسک خطر گسترش سرطان روده به دیگر افراد خانواده بالا می باشه. از این رو انجام تست های غربالگری رو انجام دهید. اگر هر یک از علائم ذکر شده در بالا را تجربه کردید، حتما با پزشک خود تماس بگیرید و به خاطر داشته باشید که علائم گفته شده ممکنه فقط نشانه های اولیه سرطان روده بزرگ باشه، نه علائم قطعی. همینطور انجام آزمایش کولونوسکوپی مناسب ترین تصمیم برای غربالگری و پیشگیری قبل از درمان می باشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.